داستان در آبی در ستایش کولی‌های لبالب از مهر و زندگی. دم در اتاق کفش‌هایش را برداشت. وسط ایوان استاد. دود غلیظی از دودکش مطبخ تا وسط حیاط کشیده می‌شد. سرش را پایین انداخت و زیر چشمی مادر را پایید. تنور را آتش انداخته بود، آستین‌ها را بالا می‌زد و جلو می‌آمد. دود لابلای شاخه‌های درخت توت می‌پیچید. گنجشک ها با هم از این شاخه به آن شاخه می پریدن. مادر پیشبند خمیری را بست. پوشینه خمیر را کنار زد. خمیر ور آمده بود و حباب های هوا روی سطح خمیر یکی یکی بالا می آمد. جلو آمد. ایستاد روبروی مادر و لبخند زد. امروز بریم پیش خاله جان. نگاه مادر از پا تا سرش بالا رفت. مگه نمی بینی دارم میرم سر تنور؟ از حالا تا عصر دستم بند نه پختن میشه. تنهایی برم؟ تنهایی؟ مگه بلدی؟ راه خیلی دوره. فردا خودم میبرمت. برو تو اتاق، دود نره تو چشمات. همه بچه ها رفتن مدرسه. با کی بازی کنم؟ بلدم از چه راهی برم. بلدی؟ از چه راهی؟ اول از در خونه که رفتم بیرون میپیچم تو خیابون. یک کمی جلوترش میرسم به چهارراه. از اونجا تا چهارراه خیلی راهه. آهان، میدونم. اونجا چی هست؟ مغازه کیه؟ مغازه بابا جون. دختر دستهایش رو به چپ و راست میبرد و راه را نشان میداد. بعد بازم میرم جلو تو همون خیابون بزرگه که خیلی مغازه داره. بعد میرسم به اون خیابونی که خیلی خاکیه. میرم تا دم در خونه پیش خاله جان. همون خونه ای که در آبی داره. از اون خیابون خاکی باید بپیچی توی کوچه که تهش به بیابون میرسه. در آبی اونجاست. میدونی کجا رو میگم؟ میدونم. همون جایی که دیگه خیابون نیست. همه جاشم خاکیه. آفرین. اونجا الان کولیا یه عالمه چادر زدن. اونا برگشتن. همین دور و بران. چادراشون از ته کوچه پیداست. تا حالا دیدی؟ سیاه رنگه. سرش را زیر انداخت. میدونم. میدونم. دیدم. مادر به بافته موهایش دست کشید. کفش‌هایش را پوشاند، جیب‌هایش را پر از کشمش کرد، صورتش را بوسید و لگن خمیر را برداشت. از کنار پیاده رو برو، تو راه با کسی حرف نزن، میدونی که میگن کولیا بچه میبرن. برگشت، مکس کرد، انگشتش را لای دندان گرفت، سرش را زیر انداخت و زیر لب گفت، میدونم. دود آتش تنور در ایوان چرخید. زود باش تا دود نرفته توی چشمات، حواست باشه زود تاریک میشه. نزدیک مطبخ سر برگرداند. با صدای بلند گفت همونجا بمون تا فردا خودم بیام بیارمت. از خانه بیرون رفت. همه جا روشن بود. لبخند زد. دستش را در جیبش برد و مشتی کشمش در دهانش ریخت. به اطرافش نگاه کرد. چشمهایش را بست. نسیم خنکی از صورتش گذشت. با چشم بسته چند قدم جلوتر رفت. کشمش ها را یکی یکی در دهانش گذاشت. سر خیابون نرسیده بود که یکی از همسایه ها صدایش کرد. ببینم، چرا چشم بسته راه میری؟ کجا میری تنهایی؟ مادرت کو؟ داره نون میپزه. کجا میخوای بری؟ میدونی کولیا اومدن و بچه های تنها رو میبرن؟ برگرد خونه. ایستاد و به دور شدن همسایه نگاه کرد. زیر لب گفت کجا میبرن؟ کنار پیاده رو ایستاد. از پشت شیشه مغازه ها به رفت و آمد مشتری ها نگاه کرد. مردی نگاهش میکرد. سرش را زیر انداخت و کنار دیوار ایستاد. جلوتر رفت. از روی گچ و خاک تل شده وسط پیاده رو چند بار بالا رفت و پایین آمد. کنار دیوار کفش هایش را در آورد و تکاند. نشست و به صورت باربرها که زیر بار روی کولشان خم شده بودند نگاه کرد. لبخند زد و زیر لب گفت همینه که برای ما آرد میاره. روی پله یکی از مغازه ها ایستاد تا گاری رد شود. جلوی پیرزنی پرید. پیرزن چشم قاره رفت. پرسید مادرت کجاست؟ چرا یهو میپری وسط راه مردم؟ عقب رفت و کس کرد گوشه دیوار. بودو برو تو خونه. اگه کولیا ببینن تنهایی میگیرن میبرنت. دستهایش را باز کرد و دور خودش چرخید. سر جویی وسط پیاده رو ایستاد. آب چرکی از میان آن رد می شد. به دنباله آب نگاه کرد. چشمش به دالان تاریکی افتاد که آب از وسط آن می گذشت.
دو مرد لاغر با چوبهای باریک و دراز دیکهای رنگ را هم می زدند. بخار دیکها ته دالان را محو می کرد. کنار دیوار ایستاد. چند بار سرک کشید. اینا کولیه. چه چوبای درازی. چه بوهای بدی. سر میدان چشمش به مغازه بابا جون افتاد. تند از جلوی مغازه رد شد. برگشت. سرک کشید. پیرمرد سرش زیر بود و داشت نخ را به موم می کشید. جلوی پارچه فروشی زنی به موهایش دست کشید. سراغ مادرش را گرفت. سرش را زیر انداخت. برو برس به مادرت. دستشو ول نکن. می دوید و دستش را به دیوار نم کشیده ی حمام می کشید. دم در حمام ایستاد بو کشید. بخار آب با بوی صابون در پیاده رو پیچیده بود. زنی از حمام بیرون آمد. می خوای بری حموم؟ روبرویش زنی سبد به سر و بچه به کول دید. دنبال زن دوید. ایستاد و به بچه روی کولش نگاه کرد. کودک لبخند زد. سراستینش را توی دهانش برد و جوید. انگشتان پاهایش گزگز می کرد. به دو طرف خیابان نگاه کرد. خلوت شده بود. مردی کنارش ایستاد. دختر کی هستی؟ بزرگترت کجاست؟ سرش را زیر انداخت. کنار دیوارن ایستاد. تا تاریک نشده برو خونه. سر و صدای بعبه زنگوله گوسفندانی که از چرا برمیگشتند خیابان را پر کرد. خودش را به دیوار چسبان تا رد شوند. سگ گله کنارش ایستاد. پاهایش را بو کشید و رد شد. کس کرد. سراستینش خیس شده بود. دستهایش می لرزید. گرد و خاک پشت سر گله همه جا را پوشانده بود. دستهایش را جلوی صورتش گرفت و به طرف دیوار چرخید. پشت سر مادر و دختری که به کوچه پیچیدند راه افتاد. ته کوچه مادر و دختر به خانشان رسیدند. برگشت. خورشید از دیوارها بالا رفته بود. هوا داشت تاریک می شد. روبروی در تک تک خانه ها ایستاد. در هیچ خانه ای آبی نبود. توی تاریکی می دوید و جلو می رفت. کف پاهایش می سوخت. می ایستاد. دور و برش را نگاه می کرد. دور خودش می چرخید. هیچ کس در خیابان نبود. تا یکی از کوچه ها از دور صدایی شنید. سر جایش ایستاد. به طرف صدا دوید. کنار پله هایی که به طرف زیرزمین می رفت ایستاد. نور ضعیفی ته پله ها را روشن می کرد و بالا می آمد. لبهایش لرزید. چند زن کوزه به دست با سبد های پر از ظرف و رخت شسته روی سر از پله ها بالا می آمدند. یکی از زنها چراغ زنبوری کوچکی در دست داشت. زن چراغ به دست به طرفش آمد. کنارش نشست. دستش را گرفت و اشکایش را پاک کرد. زن چیزهایی گفت. مادر، چادر، خواب، صبح. با او راه افتاد. به چادر رسیدند. زن کفشهایش را در آورد و بیرون چادر گذاشت. بچه ها دورش کردند. دختر بچه‌ای به بافته موهایش دست زد. پسر بچه گوشوارهش را کشید و دستش را در جیبش برد و کشمش‌هایش را برداشت. ساکت ایستاده بود. سرش را زیر انداخته بود و زیر چشمی همه را می پایید. به صدای زنگوله جوراب کودکی که راه می رفت لبخند زد. یکی از زنها لقمه‌ای در دستش گذاشت. چشمهایش گرم شد و نشست خوابش برد. با صدای خروس و زنگوله گوسفندها بیدار شد. نیمخیز در رخت خواب نشست. به دور و برش نگاه کرد. بغض کرد و لبهایش لرزید. از لای درزهای چادر خط باریکی از نور نقره‌ای روی رخت خوابها کشیده شده بود. دور تا دور چادر منگوله های رنگی می درخشید. سبدهای کوچک و بزرگ، آویزان به تیرک های چادر و لباس های رنگی یه زنها جلوی سیاهی چادر را گرفته بود. بین دولبه در چادر زنگوله آویزان بود. گونه هایش خیس شد. هنوز لقمه نان دیشب توی دستش بود. همان زن دیشبی سر بلند کرد و به سراغش آمد. لقمه شب مانده را از دستش گرفت. با هم از چادر بیرون آمدند. زن کفش‌هایش را جلوی پایش گذاشت. دست و صورتش را شست. نان تازه در جیبش گذاشت و زیر چشم‌هایش را پاک کرد. نترس. میبرمت تا خونه خودت. من همه جای شهر رو بلدم. همه مغازه‌دارها رو می‌شناسم. زیر چشمی به زن نگاه کرد. آفتاب همه جا پهن شده بود. دست‌های پر از النگوی رنگارنگ زن کولی زیر نور آفتاب می‌درخشید. زن نشست.
خلخالش را بست و شال رنگی را دور سر پیچاند. گردنبند دانه درشتی از گردنش بیرون آورد و دور گردن دختر انداخت. دختر لبخند زد و دست زن را گرفت. زن سبد پر از قیچی و چاقو و چکش را روی سرش گذاشت و با هم به راه افتادند. به قنات آب رسیدند. زن کولی دم قنات ایستاد. پله های قنات را نشان داد. دیشب تو را اینجا دیدیم. آفتاب از پله های قنات پایین رفته بود. آب می درخشید. جا تا جای بیابان پر از چادرهای سیاه بود. دستش را از دست زن بیرون آورد. کفش هایش را در آورد. خاک و ریگ آنها را تکاند. چشمش به خلخال پای زن افتاد. زنجیری نازک با زنگوله وارهای کوچک. دست برد به طرف زنگوله و به زن لبخند زد. با هم از خیابان ها گذشتند. مغازه‌دارها یکی یکی کرکره ها را بالا می کشیدند. کولی جلوی هر مغازه سبد روی سرش را زمین می گذاشت. چاقو و قیچه های دستازش را نشان می داد و لابلای بدبستان هایش سراغ قوم و خویش دخترک را می گرفت. یک ریز با مغازه‌دارها حرف می زد. جنس می خرید و چاقو و چکش می فروخت. دست هایش را تکان می داد و با سر و صدا و خنده از مغازه ها بیرون می آمد. سر چهار راه بازار دستش را از دست زن بیرون کشید. دوید داخل مغازه ای شد و خودش را به پیرمردی که آنجا بود چسباند. پیرمرد از سر پشت بلند شد. سوزن و نخ گیوه دوزی را زمین گذاشت. نگاهش روی زن کولی که در درگاه مغازه ایستاده بود و لبخند می زد ماند. سرتاب های زن را برانداز کرد. زن سرش را زیر انداخت. گیوه ای برداشت و پوشید. همینطور که رویه و کف گیوه دست می کشید با پیرمرد از شب پیش و روبروی پله های قنات می گفت. پیرمرد روی پنجه پا روبروی دخترک نشست. تو دیشب پیش خاله جان نبودی؟ دختر سرش را زیر انداخته بود و دکمه سراستینش را می جوید. زن کولی سوزن و قیچی پیرمرد را از روی کنده گیوه دوزی برداشت. نشان داد و گفت چند سال پیش اینا را به تو فروختم. ببین هرچی کار می کنن براق‌تر می شن. پیرمرد لبخند زد. جفت گیوه ای را که زن کولی پوشیده بود نخپیچ کرد و روی سبدش گذاشت. کولی به گیوه ها دست کشید و با سر تشکر کرد. هر سه با هم راه افتادند. پیرمرد سرش را زیر انداخته بود و تون تون جلو می رفت. مادر وسط ایوان پشت به پنج دری نشسته بود و قند می شکست. با دیدن آنها قیچی قند شکن را انداخت. مات و مبهوت از جا بلند شد. از ایوان پایین آمد. دختر به طرف او دوید و مهره‌های رنگی دور گردنش را به او نشان داد. مادر نگاهش سرگردان روی زن و دختر و پیرمرد می‌گشت. زن کولی و پیرمرد یک ریز حرف می‌زدند. به مادر نگاه می‌کردند. زن کولی لب ایوان نشست. قیچی قندشکن را برداشت. زیر و رویش را نگاه کرد. چهره مادر باز شد. لبخند زد. کیسه پر از قند شکسته را برداشت. در کیسه را گره زد و روی سبد کولی گذاشت. زن کولی یک قیچی نو از سبد برداشت و روی سفره قند گذاشت. هر دو زن یکدیگر را بغل کردند.